زن داداش، شما که دستتون خیلی سخته. زود باشید بریم پیش دکتر. نه جایی نمیرم. اگه نرین زخمتون عفونت میکنه. لطفاً برید پیش دکتر. من خوبم. زن داداش، شما هنوز از من عصبانی هستین؟ من که همه تلاشمو میکنم که از دست من ناراحت نشین. ببینین خودتونو به چه وضعی انداختین. چند روز لباسم عوض نکردین. من از لباسم براتون بیارم؟ براتون میارم زن داداش.